خب دوستان، ما قرار 600 رو ارتقا بدیم دیگه. من میام به جای 600 قرار بذارم 5500. ضرب داره 4 22000. خب حالا میام توی نرم افزار اینو میذاریم 22000. این 2400 رو تبدیل میکنیم به 22000. فایل پراید 797 رو به همین راحتی تنظیم میکنین. گزینه کامپیوتر میزنید تا اعمال بشه. در ادامه من یه فایل نیسان رو میرم توی داشبورد، فایل بوش 74111 رو آموزش میدم. خب نرم افزار رو روی حالت 16 بیت دسیمال میذاریم. روی حالت X، روی حالت دسیمال. سایه بکنیم دسیمال. خب میایم به آدرس خب ببینید همونطور که در آموزش قبلی هم گفته بودیم، برای پیدا کردن هگز یا میسفایر بوش M7411 کافیه که 26000 26000 2240 رو سرچ کنید. این هگزاییه که به شما داده میشه.
که شما کافیه که فقط همون هگز 2240 رو تغییرش بدید. میتونید این هگز رو بذارید 25500، چون این هگزهای قبلی 26000 هن، یعنی 6500. شما کافیه که 26000 2240 رو سرچ کنید و کد 2240 رو تبدیلش کنید به 25500. بذارمش 5500. ببینید شما اگر 2240 رو تقسیم بر 4 کنید میشه 560، یعنی RPM رو از 560 عدم اعتراقتون رو توی سنجش میبره تا 26500. شما اینو میذارید میگید آقا برای من بذار از 5500 اگر حساب بخوایم بکنیم، این 5500 تقسیم بر بسخواهی بکنم 5500 تقسیم بر 4 ضرب در 4 میشه 22000. من اینجا باید می نوشتم 22000، اشتباها نوشتیم 5500 که میشه 5500. پس یادتون باشه 2240 بکنید 22000. که به ECU فرمان بدید از 5500 تا 6500 رو برای شما میسپاه رو ببینه یا همون عدم اعتراقو. این هم که کامپیوتر میزنید. آخرین فایل هم نیسانم آموزش میدم. ناگفته نماند این پارامترها در نرم افزار در آپدیتی که این هفته میاد اضافه خواهند شد. اضافه کردن ECI سقا و ACS باعث شد که سقا و ازام معذرت میخوام باعث شد که یه ذره روی آپدیت های تک پارامترها ما عقب بیفتیم. خبر خوب اینه که آپشن کره‌ای آماده شده این هفته میاد بالا. خب اینم هفت باشه. هفت پراید رو باز میکنیم. خب نرم افزار رو روی 16 بیت دسیمال میذاریم. میایم کد سرچمون روی حالت دسیمال، نرم افزار رو میذاریم روی حالت دسیمال. کد سرچمونم 22480 22480 7200. اینو سرچ میکنید.
زدم ببخشید 22480 7200. سرچو میزنم تا سرچ کنه برام. عذرخواهی میکنم من کدی رو که نوشتم اشتباه است. 20480 20480 7200. خب آدرسی هم که با ما میده آدرس AB 7F2. شما اگر بیایید 7200 رو تقسیم بر 4 کنید 1800 میشه. ECU در ECU های نیسان از RPM 1800 میاد سنجش میکنه و اگرم 20480 رو تقسیم بر 4 کنید تا 5120 میاد به اصطلاح زیر نظر میگیره. خب ببینید کدهای ما، این کدهای ماست که باید تغییر کنه. اینا کدهاییه که باید تغییر کنن. شما میتونید فقط 7200 رو به 20000 تبدیل کنید، مشکلتون کامل رفع میشه. یعنی نیاز نیست که کامل تمام این کدها رو تغییر بدید. ساده ترین روش اینه که شما بیایید 7200 رو بکنید 20000، یعنی از 5000 تا 5120 برای شما محاسبه کنه. $7200 رو تبدیل به 20000 میکنم. به ECU میگم از 5000 تا 5120 برای من عدم احتراق و زیر نظر بگیر، به همین سادگی. و در آخرم گزینه کامپیوتر میزنید و تمام. امیدوارم این آموزشم برای همکاران عزیز مثمر ثمر قرار گرفته باشه. شما رو خداوند بزرگ میسپارم.